معلوم نیست احتمال چرا اینجوری؟
他说了，没留月亮。Bizim merkeze İran'sı. Vamos a ver si se baja. Yapma.
خریداری شده. خودم یادم رفته من رفتم پوشتم گفتم به علی مجبور میشیم یه پاقایی بهت میدم من الان تا یکی میدی و من تا زنگ بزنم بگم بیاره بعد تو بیاد ببری. بپا
چی میخوام بخری؟ اینم را دارم قایقا روشن کنم آمین نرم بابام بیرون جایی